الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم. وما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزول من حميم وتسلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح اسم ربك العظيم. صدق الله العلي العظيم. یک صلوات ختم کن محمد وعلى شب تعصوای امام حسین علیه السلام پروردگار عالم توفیق داد که درک کنی ای بزرگ شو. تعصوا بمعنی از زبان عربی است معنی شب نهم تسعه برشده. اما که در زبان عاشورا که مونگی از عشره برشده، عشره اول، عشره دوم، عشره یعنی 10. و خبر استین که در شب تعصوا یعنی فردا که نوم روز بود، عمر سعد که دیگه فوج اشقیا اینها حکم میده که فردا جنگ است، یعنی روز نهم جنگ میخواد شروع شده که امشو یعنی سبایشی باز مولا حسین علیه السلام امام حضرت عباس را امر مونه که تو برو از عمر سعد یک شب مهلت بخوای که ما در عبادات و در دعا و در مناجات مشغول شدیم و که خدای خو راز و نیاز کنیم. لذا در این دو شو از زن من این بزرگوارها که در سرزمین کربلا بود اینها بسیار زیاد کد خدا رابطه برقرار کردن و راز و نیاز کردن و یک عجیب حالات هم پیدا شد در این شبها بود که آدم واقعا چونکه تاریخ کربلا موضوع منیه که اگر گو وقت چونه انشاءالله درباره تاریخ کربلا جز به جز که چی کارا و چی حادثات رونما شد اونها را آدم بگرد در راه مکه، در راه مدینه و در راه خودی سرزمین کربلا که رسید 10 روز چی واقعات شد، چی خطبه ها خوانده شد، چی ملاقات ها شد. بسیار یک دلچسب و البته سبق آموز. لذا امشو عزیزان من کوشش کنیم که امشو و دوشو سبا شو که امشو تقریبا در سراسر جهان بسیار جهان عاشورای شب عاشور در کربلا هم عاشورا، ایران هم عاشورا هست، دیگه جهان هست. پاکستان خب مطابق که چند نظر نماد سبا شو شب عاشورای. گزارش میه که در این دوشو کوشش کنین عزیزان که در ازی یاد ازی بزرگوار باشیم، در یاد ابا عبدالله علیه السلام باشیم، در یاد غربت چی و مظلومیت چی باشیم که واقعا از این سفره و کت خودی امام حسین علیه السلام
که انسان رابطه برقرار مونه و عزاداریش در نیت صاف مونه و یک حرکتی بسیار بیزه حتی اگر انجام میده برای ابا عبدالله علیه السلام باور کن خدا شاهده، علما گفته، بزرگان گفته، آیت الله ها گفته که انسان در او دنیا همین که موت امات انسان امو اجر و پاداش کرکسته میگره. یک مداح بود، یک خدمتگزار ابا عبدالله علیه السلام بود، یک عزادار بود که همیشه عزاداری ابا عبدالله علیه السلام را مکد و خدمت به زائرین مکد. همیشه چای میداد، چای جور مکد بس چای میداد. این بنده خدا از دنیا کست موره، از دنیا موره فوت مونه. یک نفر میگه واقعی ما روایات زیاد شنیدم که اونهایی که خدمتگزار اهل بیت علیهم السلام بوده کد خود خواه میتر میگه که ما باید کدی از خدا بخواهیم که یک نمونه دخاویزم ای مداح را و ای خدمتگزار اهل بیت را، خدمتگزار امام حسین را که عزاداری ابا عبدالله را کس عزاداران ابا عبدالله را خدمت چی میکد ریزه کار نیه. معلوم کنیم که چی حاله. روایات خویرم که کسی که عزاداری ابا عبدالله علیه السلام باشه بسیار زیاد ثواب داره و خود ابا عبدالله علیه السلام در قبر مایه. مگه ما از فوت چی 3 روز بعد خواه دیدم ای امی خدمتگزار عزاداران ابا عبدالله ای چای میداده. مگه خواه دیدم نامشی بود مشهدی یا مشتحلی بود امتراکست. گفت ما خواه دیدم، گفتم خب آقای مشهدی در چی صورتی حال است؟ چی کار منی در تو؟ آیا امام حسین علیه السلام وفا کد تو یا نکد؟ مگه امی در که چی کب میزدم دیدم که بسیار زیاد خوشنمای و سبزه و بسیار پر نور جایی ششته. خلاصه عزیزانی من، برادرانی من، ای بنده خدا که اینج نام شرکت تمامو دقیق بگم که خدا نخواسته دروغ نشنه یادداشت کدم. مگه ما وقتی که فوت کدم در قبر امادم در عالم برزخ وارد شدم. امام حسین علیه السلام اماد گفت تو عزاداران از مرا کمک مکدی، عزاداران از مرا مدد چی مکدی، خدمت عزاداران از مرا مکدی. تو در کل تقریبا که خدمتی از مکدی هم چای کی دادی. گفت دقیق قدر دقیق آقا حساب کرد که تو 12427 چای که است منی پیاله از منی چاینا گندختی. بس دمیر گفت درو مو گفت گریه مکرد. ما تو خوالی خود تو کدی کناری آقا است چرا گریه منی؟ او نفر مگم آقای مشهدی مگه اگر ما خبر مبودم که آقا اینقدر دقیق است، اینقدر خدمت به عزادارا را کست و دقیق خیال منه، ما پورا هم چای پختم کدم، هم چای میریختم، هم خود مششتم شده. اونها با وفای زنی من، نه با وفای. بسیاری از افرادها زنی من امشب شب تاسوعای از خانه هدف میگن خوشی مایم از خانه خو مگمات مبرم مجلس رای کنم شیطان زور میشه خوشی مایم سست منشره او بیا تی وی کې لایف شروع برنامه منی یو چینل ما تو غون بس صحیح اورم چینل زده اموجی شره خو میکنه. در حال که عزیزانی من دایدو شب اگر شما توفیق ملاو نشد شب عاشورا که فردا باز مگم بعض از مسائل عاشورا را شماها خود شما والله نمادین ایر درک کنین، ایر متوجه شونین که شما و مو شما نمدی در عزاداری ابا عبدالله در مجلس شرکت نکردی. شما دعوت داده شدین. علماء رو مگزانی من علماء مگه این وقت بزرگان رو برین تو که خانه شما کی بودی دیران و زمان نمیمدی مجتهدی قربان زی خاندان چنم چقدر اینها عظمت داره. مجتهدین اعظام مراجع اعظام دانی درگاه میشنه مداح را کوی مونه خطیب را کوی نمگه برای من مجلس میخوان. شیخ توسی رحمت الله علیه یکی از بزرگان بود
از علمای شیعه که دو کتاب مهم حدیثی از مور شیخ توسی رحمت الله علیه نوشته. اهل سنت 6 کتاب داره، مو 4 کتاب داریم. دویش رو شیخ توسی لیکای کرده نوشته. این قدر بزرگوار است، عجیب واقعا. اعلاد از این بزرگوار که انسان میخونه در تاریخ کی تو منی این کتاب نوشته، در کلام کی تو منی این کتاب نوشته، در فلسفه کی تو منی کتاب نوشته، فقه تو منی کتاب نوشته. یک عجیب بنده خدا بود این بزرگوار. از خاطری عظمت شیخ توسی رحمت الله علیه که در نجف دفن است، علما 100 سال جرأت نمیتونستن که در مقابل از یک فتوا بده. دیدید یک زمان حال زمان از تقریبا چندین مجتهد است، شماها مختلف مجتهدات تقلید منی، لیکن شیخ توسی رحمت الله علیه قدر بزرگ بود. عزیزانی من، سروران عزیز، علما تا 100 سال حتی فوتم کرده بود، بعض نظرات زور برایشی عمل مقدم. تب جا که 100 سال 120 سال بعد علامه ادریسی هلی که یکی از بزرگای دیگه بود و ما گفت نه باید اجتهاد رایشی واز باشه و مو باید اجتهاد کنی، مسائل جدید مایه دارو باید فتوا کنی. بعض بعد اسره نظرات شیخ توسی بزرگوار کم ماند عالیم است، لیکن مجتهدین نامد. خلاصه این بگم که شیخ توسی یک عام آدم نبود، لیکن در نجف اشرف بسیار از دوریا مورا اطلاع نداره که قبر شیخ توسی کجای. ایلی که که دبره قبر خو که ای سگی در از این خاندان است. شیخ توسی خود سگی از این خاندان خیال مونه. چقدر انسان عظمتی از این بزرگوار، عظمتی از این خاندان را انسان که هر چی فکر کنه، هر چی درک کنه، به قول آیت الله جوادی عملی تفسیری صاحب تفسیر تسنیم میگه اینها مانند از ستاره هایی است که روشنی میده لیکن مو نمیرسی واقعا، لیکن همون قدری ظرفیت خو ابیلیتی خو درک خو صورت نور از اینا رو میگیری. چاره بجز اینی سوسایتیزم و معاشرزم و خانهایزم خدا شاهده. ما نمیگم که مال قوم خاندوم 22 سال خاندوم علی ما باید میگه بگم از لحاظ تعصب در مثل قوم نه، ما چون که از دی فیلد است میگه بگم نه والله درک کدوم کد پورا وجود خود زانی من برادرانی من که چاره بجز اینیه که مو کد اهل بیت خود متصل کنی، رابطه خود برقرار کنی. این خاندان دست از مور میگره، اینها بی‌وفانی است مانند بسیاری از افرادها بی‌وفانیه. او داستان بسیار معروف را شنیدین که اگر من نامش بگم اول شما پرسان، چون ما زیاد گفتم داستان چی من لایف من فیسبوک هم است، یوتیوب هم است، دیگه جایم که ما گفتم. در تهران یک نفر بود به نام رسول ترک. شنیدین؟ رسول ترک شنیدین؟ نشنیدین؟ خب نشنید. اگر شنیده بودی بس نمون. رسول ترک یک بسیار آدمی لاوبالی داکو دوز که این عالم در تهران قبرش است و مردم را حاجت میده. تهرانیا موره یک انسانی داکو بود، لیکن کد ابو عبدالله علیه السلام کدی عاشورا کد مجالس یک خاص دلچسپی داشت، یک خاص ارادت داشت، یک خاص احترام داشت کدی عزاداری ابو عبدالله علیه السلام. مایا دمنی مجالس شیربازیا قسمه مختصر مگم طولانیه چون موضوعی کو بیرسی مگه که تو هم دیر رسول ترک مگه همو بانی مجلس لذا هر کس در مجلس ما روک نکینچی لزانی من این مجلس درش باز است روک نکینچی شرک تانه میده رسول ترک است بدماش است طرفش تو منه لحاظ منه میتونم تو رو بیزنو نمیله شیره رسول ترک کسا بعضم سر چای مای وغیره خدمت مکسر زورم میکنه مشو دلش خراب میشه چی ناراحت میشه میدم میشه شکسته میشه انسان را دلش شکسته نکنه زانی من عرش خدا دل ارزمه مور خانه شب بانی مجلس از کارها که فارغ میشه خو میگرنه که سرزمین کربلا خیمه ها زده
خیمه ها زده نزدیک خیمه ابا عبدالله علیه السلام که میخواه گوره میگرنه یک سگ سرشی کس رسول ترک بدن چی سگ رسول ترک حیران لیکن پیش خیمه ابا عبدالله علیه السلام است گفتگو مشه ابا عبدالله علیه السلام از اینا ای حالت که در کربلا میگرنه بانی مجلس سبا صبح خانی استنی ترک مورا ٹک ٹک منه درکستک گریه و زاری چی شد؟ بیا توضیح بعد مجلس بیا چی شد؟ ما دیشب خواب دیدم سرزمین کربلا روزی عاشور است خیمه ها کس زده ابا عبدالله خیمه شب جایی کس تنها است مگه که بسیار ناراحت شد لیکن ما تورم دیدم رسول ترک درو حیرانه مگه چی رنگ مرد دی مگه دیدم که یک سگ بود بدنش سگ بود لیکن سرش تو بودی لیکن تو سگ خیمه ابا عبدالله علیه السلام بودی رسول ترک منقلب مشد گریه مونه از زنی من که ای خاندان اهل بیت بازم ما پروانه درش تشکر دامون ما یقدر ڈاکو استون تو مرا سگ اسپر کو قبول کردی سگ خیمه رسول ترک تبدیل مشه به انسان مؤمن رسول ترک تبدیل مشه به یک انسان بسیار خوب رسول ترک تبدیل مشه به یک انسان بنده خدا که امروز حاجت میده درو از در یزی خاندان شما تو که نزانی من این خاندان است کوشش معلوم نیه که ده یک شب انسان تبدیل کنه ده یک شب انسان تغییر میده بسیاری از افرادها بوده یک بچه جوان امشب میخوایم نار بگم تاکه خوب است که انسان منقلب شنه به اهل بیت یک جوان بود نامشی رضا بود ایرانی نام خو زیاد رضا میله دکتروی هم اکثر شی بازایشی معصومه میله البته نامای یزو زردشتیارم زیاد میلن لیکن رضا بود ای ڈرائیور بود شب که سراننده بود مسافر کشی میکرد شب عاشور میشه که بوره مسافر کشی کنه مسافر کشی में एक دختر एक जवान دختر लिबास पोशीदा मजलिस रही है फिर मुझे रोक मुझे मुझे मारा तू जाएगी मोर बुबर फलान मस्जिद फलान अज़ा खाना मुझे ख़ुबिशी अमी की मिशने रज़ा ये बच्चा भी ड्राइवर ज़ेंच खराब मुशा नियत ची बद मुशा ما ترمو برم خانه سر زور آل دیاد من من دک بسیار زیاد قدیمیه که خانه مبریا دا منجی خانه مبریا دا خانه خمیر شب عاشوره مگه ما نیت این بد است قسم میده شه به حضرت زهرا قسم میده به آخری مگه تو را به امام حسین تو را قسم مگه امیر کی مگه رضا پایش لرزه میگره پایش لرزه میگره زنی جان شیلا میدم رو کار ندارم دست عزت و آبروی از این دختر را ابا عبدالله علیه السلام در روز شب عاشور حفظ مونه بچاو رضا چیوی را داغ مونه توبه مونه گریه مونه مگه که میگن که هر لبا هر چینل هر شبکه آزاداری است گریه مونه ناله مونه رضا تبدیل میشه ده یک شب ده یک نامی ابا عبدالله علیه السلام تبدیل میشه شب که کبابیشی خبر بود که رضا نمایه دیگه در مجالس نمایه شب که مایا تو منه که تاریکی است لیکن یک عجیب کسی در خانه خوشبو در مایا رضا چی خبر شده چی شده رضا چی مایشی سرخ گریه کدر ایه درو خانه میں خوشبوی معلوم نیه خوشبو چیه این واقعه تیر میشه چند مدت بعد محرم سفر تیر میشه رضا بسیار خوب بچه جور میشه جوانی عزیز باین در یزی خاندان جوان رضا تبدیل میشه چند مدت بعد ایکیش مگه رضا باید تو عرصی کنی دیگه وقتی عرصی تو شده ٹھیک فلان جایی که خاصگاری که ایرانی اموره بس دختر میره امو پتنوس یا سینی چای که پیش کنه برای تمام این دختر که میر رضا را که مینگرنه
همونجی پتنوس از دستش موپره جیغ میزنه بیهوش میشه. چی خبر؟ بیهوش مونه ورده دهوش میره آو در رویش میزنه چی شد؟ والله دیشب خواب دیدم که حضرت زهرا گفت که یک نفر مایه یعنی چهرهشی نشون داده بود او از عزاداران حسین هسته و به خاطر حرمت حسین و دختر دست نزده او را ناه نکو انکار نکو خواستگاری را انکار نمونه و اردوش یاسین در تهران واقع شده زنی من شما میگردید زن مو شما بای به طرف ازی خاندان بای به طرف ازی بزرگان والله که موضوع ما بود که زندگی اهل بیتی ما باید داشته باشیم زندگی خدایی باید داشته باشیم که اهل بیت اگر رابطه برقرار کردیم در عالم برزخ در عالم احتضار در عالمی که ما و شما جان میکنیم از زانی من برادرانی من بسیار سخت است اونجا دستگیری از ما و شما خاندان میشه. آیه قرآن که ما امروز بسیار زیاد توضیح تلاوت کردم میخوایم فقط کم توضیح بدم برای شما چی مگه در سوره واقعه 80 تقریبا آیه 82 تا 92 قریبا ما فقط توضیح میدم طولانی بحث است. میخوایم در حالت احتضار مجسم کنیم از زن من که شما در کجا قرار میگیری آینده ما پیشروی ما چی مشکلات است چه کار کنیم چطور زندگی خود از این مشکلات بچاو کنیم حفظ کنیم چطور برنامه ریزی کنیم چطور ما شما یک پلانینگ داشته باشیم از لحاظ معنوی از لحاظ دنیوی خو بسیار پلانینگ آمونی برنامه ها جور منی پروگرام جور منیم آینده خو سوچ منیم بچای خو رای منیم استرالیا یورپ رای منیم درسته پروا نداره خوب چیز در حالات خراب اقتصادی که هر طرف جنگ و جدل و آخر الزمان است خوب چیز ما نمیگم نکنیم لیکن سات برای از اون دنیا خودم چیکار منیم امروز در یک جای شیشته بود مزدانی من برادرانی من واقعا خوب چیز میگفت چی میگفت که آقا تو سوچ کردی خود البته بود عمرش تقریبا 60-70 سال گفت تو کردی که ما ولی 70 سال که درو د بونس زندگی منم یعنی عمر ما تیر شد دیگه تقریبا درو د بونس زندگی منم باید بورم دیگه لیکن دمزی 2 سال چقدر جوانها از مو رفت بسیار از جوانها از مو دمزی چند سال ها رفت مختلف حادثات هارت اتیک شد یا اکسیدنت شد یا ایگو کار شد در استرالیا بگی ڈوب شد فلان شد مرگ مفاجات هی درو زیاد شد در آخر الزمان ناگهانی اموات هی مگه زیاد میشه در آخر الزمان از خاطر چی؟ از خاطر که برار رابطه نداره بچه کدید مادر رابطه نداره اولاد کد بابی کو کد والدین کو هیچ رابطه ای نداره موشه ازانی من نمی جماعی فیملی باز بگم که مو شما واقعا چیکار منی که گو قد دمانی خانی خو एक برنامه प्रोग्राम مرتب کنی هفته یک دفعه برنامه प्रोग्राम مرتب کنی تمام فیملی یک جای بشنه ٹھیک بیا یک درد دل کنی خو ریز بسیار د خوب انده بسیار د خوشنک د محبت آمیز لهجه بگی که مو چی غلطیات داری خانه منیشی محبت فضای خانه اتماسفیری خانه فضایش محبت زیاد میشه این نفسیات دانها مگه این روایات مگه که هفته یک دفعه ما یک دفعه اگر نمیتونیم امروز بچر کی با جوانار میگیم ما آقا اصلا کبابی خود سالها سالش گپ نزدم دو بیرار خود کس گپ نزده یک بنده خدا دوستای مو بود آقا اینا بیشناسه ما نامش نمیگم وقتی که فوت کرد ما زمان نمازی گروپ داشته میتر وقتی که فوت کرد ناگهانی هم فوت کرد بیرارش گریه مکت کلان بیرارش ما فکر چر گریه منی گفت 20 سال شده کد بیرار پیک سلام دوالا نکدم آلی افسوس منم که بیرار مزگیر من رافت زنا خواهرا بعض اوقات مرموگه که شوهرهای ما بد اخلاقن بسیار بد اخلاقی منم ما گفت چیکار کنم این آر کار منم درو روایات گفتم هر چیز گفتم نموشه
گفتم یک کار کنو او که امروز که شوهر تو صبح رفت کار کدو همین تیمینگش که خبر است خانه را سجاو کو کیک بیر یک فضای محبت آمیز خانه خود جور کو خانه که ماد بگی شوهر عزیز من خوش آمدی ویلکم کو شیره بیشندنو شیره چای بیدی شیره ده صحیح طریقه محبت آمیز منده شدم دست برو چی غلطی کدوم که تو کز ما بدخویی مونی چی کار کدوم ما اگو عادت ما بدسته ما کد نامحرما گپ میزنم چی کار کدوم اولاد هر تربیت نمونم دیگ ما صحیح نیه نمکی دیگ ما صحیح نیه تو مربوگی تو شوهر از مستی تو سرتاج از مستی تو مجازی خدای از مستی بسیار مشکلات حل میشه زنی من مشکلات خانوادگی والله گفت آقا او از البته در استرالیا بود اونا کم زره دیدی استرالیا ولی انگلیش هم میگن very good points نه چند روز بعد تلفن کرد میسیج کرد آقا استعمال کردم ای هر بار و ای فرمولا خانه من خوب شده شوهر من بسیار خوب شده یمانی دزو بزرگوار عالمی تمیز چند روزا پیش امی مسائل خانه جنگی را کست مگفت گیر زوم الله رفت که ما که شوهر خو نمیلگم جنگ و جدل مو زیاد است او اگر یک مگا ما دام یک مگا ما دام زبان ما کست از من بد است لیکن شوهر ما بد اخلاق چیکار کنم و ما تو یک دعا میدم ایر منی جیب خو بیلو شاید شنیده باشین ایر منی جیب خو بیل که این دعا وقت که تو خاندی جنگ کد بس اینی کار را انجام بدی گفت چی کار گفت بس دعا اثر نمونه اگر این کار نکدی گفت این دعا در جیب کو بیلو گفت یک دن ریزه سنگ بگر اینجی بیل هایی که شوهر تو گفت اگر سنگ از دان تو پرید دعا اثر شی رفت هایی که شوهر شی آل ایر مگا ای مگا اگر ما دل شی لخ منه که ما بگم دیگه ما لیکن ترس میخواد که دعا اثر شی موره سنگم از گیر ما موپره ما گوی گپ نسیم 4-5 روز یک هفته بعد می کار که شوهر شی هی درو سناو میده ای درو هم در سنگ در دام گرفته و مولا بسیار هوشیار بوده بعضی مولا ها بسیار هوشیار نزو مولا ها که لبی سرک میشنه روی تالر تو منه بیچاره بچه بد اخلاقه مورم مولا صاحبی بچه ما بد اخلاقی منه بریزی جادو شده سر خاک کست بریزی سایه رفته شویستام تیار اشته ای شویست یک دوی شویست 2 3 4 وزنالچه رملت بالکو هم روپی رم مجبه لب سرک اشته هیل بگولا بازی است اون خانه هم بعض اوقات جور منه از این شویستا این ملایی رو بگه که این کار کنو سنگ در تایدان خوبی چند مدت که تیر میشه شوهر شمایا از شیزدان خو معافی میخواه معذرت کنم گفت من ببخش ما این قدر تور مگم دو میزنم خاندان تور دو میزنم چی کارا منم تور تو یک جمله نمگی تو تبدیل شده گیری ملا مایا مگا چه قدر دعای خوب دادی ملا دسته سوچ نه دعا خوب نبود حرکت و سنگ که کار کرد دان خور قب گرفتی تو دان قربان گرفتی تو لذا زنی من مسائل خانوادگی که شوهرهایی که زنهای خود اذیت مونه و از بد اخلاق است یک ما بری خواهرها گفتم از اول به شوهرها مردها از زنی من برادرانی من بد اخلاق نباشید یک مرد مؤمن بود در نماز شریک مشد در جوان در برو خندروی بود مذاق میکرد دیدی بعضی در برو نه خندرویه در خانه که داخل میشه تمام میگه اسرائیل مات همی که مرد داخل میشه میگه اسرائیل مات چوب بچه ده یک کنجک دختر ده یک کنجک زنم زوزو چای دم کو بیا گیر شي به در برو نه خوش اخلاق است لیکن در درونی خانه که مایا مردم میگه اسرائیل فردی بود میتر بود در زمان رسول خدا وقت که از دنیا موره رسول خدا شرکت دستای خو مومن بود دمنی قبر میگه خاک انداخته میشه رسول خدا ناراحت میشه مردم میگه که ای رسول خدا چرا ناراحتی میگه از خاطر از جوان ناراحتم چرا ای خو بسیار مومن خود تو من قبر اشته شیره میگه درو عذاب قبر میشه از خاطر چیز از خاطر از که بد اخلاق ترین فرد بود دمنی خانه خو کت خانواده خو نماز میخواند لیکن قدر شدید فشار قبر میشه درو ای
روح یزید که ای در برو خوش اخلاق بود، در درون خانه بد اخلاق است. چی خوب است زنی من یک شوهر که در ملی خانه داخل میشه تمام بگه سلام آمدی، خوش آمدی، یک فضای محبت باشه، یک فضای صمیمیت باشه، یک فضای یک دیگه خوب بینگرنه. قرآن گفته دیگه زن شوی و جعل بینکم مودة و رحمه، ما بینکم مودت و رحمت داشته باشی. یک بنده خدا بود دمزی علمدارو گام قسم کرده بودم در سید آباد کار میکرده، حالا نامش نمیگم که مفهمین کی است و مشهوره. او بابا تو صبح موری تا شو 11-12 بجه شورای قدر زحمت میکشی، مهنت مونی درو تو منده نمیشی. گفت ما انرژی دارم. گفت کی انرژی میده؟ گفت از ما خانم انرژی میده. ما در خانه منده شده یادم کیمون تمام اولادها در خواو باشه، زن خواو نیست، مرا خوش آمدید میگه، خوش آمدی خانه آمدی سروری عزیزم. استقبال مرمونه، استقبال مرمونه. نان کسی نخوردن دسترخوان آوار خوب نان میره مگه ما که دستو قاطی باید نان بخورم، مگه مر انرژی مینا و مشه مامور باز زحمت میکشم، دبل زحمت میکشم. چرا ایتر زن دارم، زنی مؤمنه دارم. مشمو از پرینسپلز و اصول و قواعد خانگی اصلا هیچ خبر نداریم. اولاد تربیت اولاد علا توکلی اولاد ها را کتکن، علا توکلی کسی اولاد ها کلان مشه. بعض اوقات قابلیت ها و صلاحیت های اولاد ها را بعض از پدرها نابود مونه، زانی من تباه و برباد مونه. قدر قرم موگه اما صلاحیت کی داره او از بین موره. جوان است، جوان میشه، غرور جوانی داره، از خود خصوصی یک صفات داره، خصوصیات داره، باید مادر پدر خبر باشه. نه ما خبر ندارم، ما نمونم در طریقه خود خونم. یک صلوات بخوان محمد و آل لذا زنی من مو شما موضوعات البته زیاد است، اگر ما درو بدمنی بریکید بگم از موضوع خو عاشم بسیار زیاد است. والحمدلله فضل پروردگار عالم برادران کویچه که 20 سال کی یا 22 سال یا 23 سال رفته خانده، هر کدام چې د مختلف فیلدز ماسترز کردن، پی ایچ ڈی کردن و زحمت کشیدن و واقعا نمیترسته مطالبی مهم مطابق شرایط مردم است خود خود. ما نمیگم که برو نخواهیم چمو خوبه بخواهیم، لیکن یک کس کوئی نکن که سبارود برای وبال جان شما جور شونه. یک ذاکر اینو نخواهیم، ذاکران خوب ما بنشی بدم است، یک نخواهیم رو که اینجا یک تفرق اندوزی شروع کنه و فی طواریت شروع کنه، خوش خوی کده مور طرف لاهور و پنجاب از بعد مو شمور ده بلا میندازه. امیت شده دیگه از سالها سال امیت شده. چی ضرورت داره که ما مقدسات اهل سنت رو ما توهین کنیم؟ چی ضرورت داره؟ و قدر موضوعات در معاشره زیاد است که ما اونها رو باید هایلایت کنیم، ما اونها رو باید برای مردم بگم. مسائل جوانهای است، اعتماد به نفس جوانهای از بین رفته، سلف کانفیدنس منش نیست. آینده از اقتصادی ما ماسترز از مده اقتصاد است، اکونومیکس است، ما بسیار راه خبر هستم که آینده چطور که میتونه از لحاظ اقتصادی خود پیش ببره. بچه یک لوگ خبره، یک مو فلسفه خونده، یک چیز خونده. کو بهرحال یک منیش یک بریکی گفتی نه، بعض اوقات موشه घर की मुर्गी दाल बराबर वाला है. لذا زانی من دهی شب تاسوعا مو شما به شدت نیاز داریم که اهل بیت که رابطه خو برقرار کنیم که اینها پول است و اینها وسیله بسیار مهم است که مو شما رو به خدا و از تمام کده زیاد در عالم احتضار که جان کندن است اونجا مو شما رو کسته محفوظ میده کسته و چاو میشی. قرآن چی میگه زن من خوب ما امکان داره توضیح میدم، اگر شد سبا شام توضیح میدم. قرآن میگه من سوره واقعه آیه نمبر 85 تقریبا ونحن اقرب الیه منکم ولکن لا تبصرون.
مگر در حالت احتضار انسان کی جان میکنه، خداوند متعال میگه نحن اقرب الیکم منکم. اونایی که کنار میت ششته، کنار بنده خدا که درو جان میکنه، خداوند متعال چی میگه اونها را؟ مو شما ها میگه یک نفر که درو عمر درو آخر وقت چی است درو؟ میگه ما شما کده زی بنده خدا نزدیکتر هستیم. در تمام جای ازانی من خداوند متعال از مو نزدیکتر است. الشیره که از مو هم که خدا نزدیکتر است. یکی دم قرآن میگه خدا از شیره که انسان هم نزدیکتر است. یک بحثی و یک مفهومی یا یک تفسیر بسیار عرفانی بلند است که ما گفتم از خاطر مجمع که هر کدام یک لیول فکر نیست بیان کنم، بسیار یک بحث عرفانیه. بحث عرفانیه. خلاصه یه که خدا که انسان بسیار نزدیک است، حتی در حالتی که در اون جان میکنیم. ولکن لا تبصرون یعنی چی؟ موها را مورد مشاهده خطاب قرار میده. خدا میگه شما نمیگردین درو، ما درو میگردم و این بنده خدا درو میگردن. این کسی که درو از بین درو موره و در حالت احتضار است و عمر بهار شی 40 سال 50 سال که او عمر کد او درو آیسته آیسته او شمیشی او درو خاموش میشه. شمه زندگیش درو خاموش شده یه زانی من. این آیه در حقیقت میگه که از یک طرف قدرت خدا را نشون میده این آیه که ما هستم. انسان در او حالتی که درو او در حق الیقین رسیده درو مینگرنه بعضی چیزها را، او نفر مینگرنه درو، مو شما نمینگرنیم. ولکن لا تبصرون یعنی بصارت بوشده شما نمینگرنیم. سه نکته است از جای من خود دغور گوش کی. یک، خدا درو قدرت خود نشون میده، ما درو کس نمینگرنم و ما هستم. دو، او بنده خدا که شمه زندگیش درو خاموش میشه چقدر ناتوان است، هیچ کار نمیتونه درو. سه، ایم برزمو شما است که شما هم چشمای شما کور است نمیگردین و شما هیچ کار نمیتونین که زی بنده خدا که در حالت مرگ است و جنگ کردن است. آیا شما میتونین اینا پلټاو کنین؟ نمیتونین. برگشت کنین در دنیا که سبگی برو. حتی کلان سے کلان ڈاکٹر هم نمیتونه زنی من. وقتی که مرگ نزدیک شد ساینس که پورا ترقی خو نمیتونه که از حالت اعتزال کسی بگه بیا ٹیمپریری طور پر ممکنه ماشینا رو بزنه وینتیلیتر و فلان فلان، لیکن نمیتونه. یک روز باید انسان بور کل نفس ذائقه الموت، هر نفس کسی ذائقه موت رو کسی میچشه. در این وقت مو شما کی رو نیاز داریم از زنی من؟ مو شما اهل بیت رو نیاز داریم. اینقدر انسان ناتوان از زنی من، چی خود میت و آدم، چی اطرافیایشی، برارشی، رشتهدارایشی، بابیشی، هر کس کی باشه ناتوان است. خود خود بالکل مانند دیزی مصداقی زی آیه که خلق الانسان ضعیفا، انسان بسیار ضعیفه. مگه مامون رشید بسیار عجیب داستان است. من تفسیر المیزان نوشته که مامون رشید خبرین که بسیار یک دم و دستگاهی بسیار وسیع داشته، مگر در زمان خلفای راشدین و همینطور در زمان خلفای بنی عباس، خصوصا در زمان هارون رشید و زمان مامون رشید، وسعت زمین مسلمان ها بسیار وسیع شد، این زیاد شد. که روم جنگ کردن مسلمان ها را، اما زمین های کفار گرفتن اینها. یعنی هارون رشید خودش در جنگ مرفت، مامون رشید خودش در جنگ مرفت. البته این یک سیاسی منش یک گپ است پس پرده که این حاکمای جو چی خلفای بنی عباس و خلفای بنی امیه اینها رفتن مردم ها را ذهنشون مشغول کردن به جنگ ها و تربیت را که باید مکدن مسلمان ها را نار نکدن. یک سیاسی بود چی در زمان خلفای اول و چی در این زمان زمان مامون رشید و هارون رشید. خلاصه کدروم جنگ مکدن مامون رشید. این مهم که انسان تو چقدر ضعیفه. مامون رشید وقتی که از جنگ روم واپس میاد، شان و شوکت لقا فوج مایا میگرد یک جایی که بسیار خوبصورته، آب درو رهیه، چقدر آب زلال، آب صاف. مامون رشید کسته بخی
شفتیزی موشه سبزه هر لبه. مامون رشید حکم میده که بالی از جایی که استم زی دریای ریزه یک مانند پل جور کی پل بس بریزی که استم مگه چوبها که است خانه خوب زبردست جور کی تخت ولی که ما اینجی بیشتر و کیف کنم. لیکن वो आओ कि थामोरे कदर जलाल की एक पैसा रम की मिंदख थी मर्दुम मुदिगा सिपाहिया खुद इमाम रशीद मिंगर कदर आप जलाल साफ शफाफ मामू रशीद बरेश जोर में जेर आओ दरो रही है. मामू रशीद दमी दौरान थोक मन की एक बसियार खूबसूरत माही कलान माही मगर हर कस की माही रबिक रजी आओ यख माँ एक शमशेर के इस्तशीरा जायजा भी इनाम भी हर कस दिगा सिपाही आया दीदे बाज तो मनी माशा चापलूस हम ज्यादा दिगा ना चापलूसा दहार जे चापलूस ज्यादा उना खुद मनी आओ मिंदस आओ यख खमस्त माहिर के दस्तर बिसार द सख्ती स्लीपी दिगा मिगर शिरा गिरी मामून रशीद मैरा वो माही खुद तखान मिदाई था अमी की तखान मिदाई छन कतरे आओ के कतरा बुगी या थर बुगी बरे इंजागे मामून गर्दन ची चेहरे सुरची मुफ्त है आपस में नहीं आओ मोरा इन अफराद दोबारा मोरा के वो माहिर बाल करना माहिर मैर दोबारा किस सख्ती बदबख्ती माहिर कलान माहिर मैर किताब की सुर्ख करना मामून रशीद के नोशी जान करना दमजी दौरान मामून रशीद और यख निकला शदीद लर्जा निकला शिरा बैर इनके आतिश दाप मुना कंबल बुगी हर ची बुगी बैर मामून रशीद दरो अज यखी दर्द नालो फिगान ची बुलंद इस्ता दूध न कलान किस तबीब कदजना बुदे उन्हार मेरा नाम शी बिस्यार सख्त است मासूइये यमजी नामा बुदे उन्हा माया एक शिदिस्ती रासी मामून तो एक शिदिस्ती चपशी तो कुमने मगर नफ्स किस न मिसना बिस्यार किस ضعیف است از حالت اعتدال خارج شده. मामून रशीद के सदमी दौरान एक नफर के माया सिपाहियाश या वजीर शे गोशाइश मगर बुगी ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मामून रशीद एक नफर दिखे एक वजीर दिखे शिस्त गई चेमी न मुफामा ची मुगिदर मामून रशीद के सुख्ता मुशा खुद बादशाह दिखे एक बिस्यार जीरक बनी तारीख व उलमा अमी हुक्मरान हाई बनी उमैया मामून रशीद बिस्यार जीरक होता है ये कदर जीरकाना ई इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम रे बेशहादत में संदना की बिस्यार दर चंद साल उलमा इज़मोम गुफ्त इमाम रिज़ा बे मर्ग तबीई ख़ुद दुनिया रफ्ता है कदर जीरकाना बेशहादत में संदना इमाम यशतुमरा व आदमी मुल्ला हम होता है मामून रशीद व जाह जलाल हम दश्ता होता है. लेकिन मिखाई वजीर को किधर शेख मई गडवट मुगा दरो मिखाई की रंग सुख मुशा खारश माय देगा मिखाई को चीज मुगा लेकिन शिद्दत दर्द एगो चीज गुफ्ता है नमीतन एक सलावत बिखान मोहम्मद वाले इंज मने मजलिस इज़मो कि मोमु ये बोकस इस तर नारम आराम न बिसना वो नारा बिजना की बाजा की मोजी मिंगा नि खाउश माया उना बाद बेदार शुना अले वो कसस एक नारे इधरी वो मुस्ता किस्ता बिजनी किस्ता या मा खुद में बिजनी नारे बर मोहम्मद व आले बैत मोहम्मद बुलंद सलावत. मामून रशीद किस खबर मुशा की माँ दरो रही हूँ मुगमर के सबूबर बाल ये तो बाल बुबरिन कि माँ फौज खुरा सिपाहियाए खुरतोख कर मसबाल बाल बुबरशिर यक किस जुमला मुगा मालिक हकीकी हुकूमत यस्तुला जवाल است हुकूमत इस मदरो जवाल पजीर मुशा दिस मरा बिगर अमी जुमला मुगा व मामून रशीद आज दुनिया मोर ई मामून रशीद कि एक मजलिस में खाई दरबारी मामून रशीद कब इसने की कदरी चालाक बुद चिकारहा ये अंजाम दे इंसान अजानी मन इनी ज़ाफ शिस्त इंसान इनी अमु बदबख्ती शेनमी है खुलिक़ल इंसान ज़ईफ़ा हिच कार में मितनी तो हिच कार में मितनी मर्द क़यामत दर सुराख इंसान हिच कार में मितना हाँ दर रवायात अस्ते कि वो बंदे खुदाई की अस दुनिया मोर हमी की आवारिद आलमी बरज़ख मुशा
یک هادی کنار شسته اعمال خوب شی تو کی هستی مگر ما او اعمال تستون که تا قیامت را کدستو است و دیگه هم که اعمال سیاهی هم کچی است به قول زوالیم بزرگوار که در قبرستان وادی السلام بودم استاده بودم که تو کدام یک جنازه را آورد من جنازه را تاکت منی قبر انداخت چی را دفن کد گفت چشم بصیرت باز شد خدا توفیق ده انسان واقعا چشم بصیرت انسان باز باشد که عالم امیال عالم برزخ است دمیش عالم برزخ است و شما نمیگردید چی مای کورس چمی مرگ نزدیک شد چی ما آواز میشه دیدم که یک سگ کیسه واردی قبر شد یک خوب چیزم که سواردی نور انسانی نور ولی تر منی قبر اردوش وارد شد منی امزو قبری بنده خدا و یک لحظه بعد دیدم امو نورانی بسیار در حالت خسته از منی قبر گشت زود رفتم گرشی چه قصه یا گفتو مو سگ کی رفت منی زو قبر اعمال بچی بود ما هم کی رفتم اعمال خوب شی بودم لیکن ما اعمال خوب شی کم بود سگ زور شد مریض تا عالم برزخ رای کچی است و از عذاب کست میده لذا در حالتی که مو شما از دنیا موری چی مگه فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون فاذا بلغت الحلقوم وقتی که مگه اسرائیل ما یا از حلقوم شی میگره گلون شی میگره اینجی مثالی حلقوم رزو خاطر زده که من تفسیر جان کندن که شروع میشه معمولا نیست که سپای شروع میشه بعضی موقع سپای شروع میشه که یال دکتر صاحب است اینجی اونا شاید بهتر خبر باشه اسپای شروع میشه اینجی آخر شیه دیگه دمنی قرآن هم بعد جایشی امده فاذا بلغت الحلقوم ما میخوایم شما رو بگیرم شما میت را بس چی مگه مو شما ها را مگه اطرافیای شما مگه رشتہ دارهای شرکت مگه و انتم حینئذ تنظرون و در شما در این انگام که درو ما جان رو میکنم نفس رو میگیرم و انتم حینئذ تنظرون شما درو توغمونین تنظرون یعنی میگرنین و نحن اقرب الیه منکم ولكن لا تبصرون ما که زو نزدیکتر هستم لیکن از شما که زیاد شما خبر نیستین شما نمیگرنین و نحنو بعضی مفسرین گفته که شاید فرشته ها باشه بعضی گفته که خود خداوند متعال است علامه طباطبایی بزرگوار میگه که نه اینجا مو تفسیر اول چی که خود خدا هست نزدیک استم خلاصه زنی من انسان در حالت احتضار در حالت مرگ بسیاری از چیزها را میگرنه بسیاری از چیزها را مشاهده مونه در حق الیقین کس میرسه برای ازی باید توشه آخرت باید داشته باشد سبا شومون که انشاءالله آخر شب است که خدا از امزو زمانی که این بنده خدا وارد عالم برزخ میشه انسان کی روحش تمام شد روح قبض روح شد عالم برزخ سفرشی شروع میشه قبر یعنی عالم برزخ معنایش که شما شنیدین اینم بگو ماشاءالله عالم برزخ عالم برزخ معنایش ما بین دنیا و ما بین آخرت یک درمیانی راسته را عالم برزخ میگه درمیانی زندگی را عالم برزخ میگه دمنیزی عالم برزخ انسان وارد میشه از ابتدا بسیاری از افرادها متوجه نعمات میشه روح و ریحان میشه که سبا توضیح میدم جنات النعیم میشه که سبا توضیح میدم و بسیاری از افرادها که مکذبین هستن اونایی که مسخره میکنن دین را خدا را مسخره میکنن ضالین هستن حق را که انکار کردن اونها دا چی بلا گرفتار میشه اونها را انشاءالله سبا هم خوب عزیزان باید استه آماده مصیبت شد که وقت کست ختم کنیم معمولا در شب نهم است مصائب علی اصغر علیه السلام خوانده میشه عزیزانی من برادرانی من اونهایی که اولاد نداره توجه داشته باشین به طرف از این بزرگوار که واقعا این بزرگوار بوده باب الحوائج بوده امشو مادرایی که التماس دعا کردن که اولاد ندارن
امشب برادران کی اولاد ندارن من کوشش کنیم ما نفس از ما پاک نیست ما گناهکار هستم شاید در زبان قبل از اینکه در خدمت شما یک این مصیبت رو بگم تا دلهای شما نرم شونه توجه کنید از این داستان مو خلاصه زنی من چند ساله که داستان کم زیاد میگم بحث های سخت که گفتم گفتیاری آقا خدا خبر چی بوده علمی به سهاره الکت ساده ساده بحث ها رو گرفتم به علمی به سهاره بگی تا مردم متوجه شد یک بنده خدا بود در پنجاب زندگی میکرد خدا شیر اولاد نداده بود نیت کرده بود که خدایا تو مگر اولاد دادی نام شیر علی اکبر میگم مرم عزیزان من خداوند متعال 9 سال بعد اولاد داد سید محمد آقا در راه نجف کربلا کی موری سید محمد آقا مشهور است اونجا من نیت کردم $100 گفتم میدم یک گوسفند مرا اولاد بدید 1 سال بعد تیر شد بسیار نفرات شنیده بودم که اولاد میده سید محمد حاجات میده سید محمد آقا من نداد ما دل مکم دارم شکسته شد کربلا رفتم حرم امام رضا علیه السلام کم تاش امام رضا علیه السلام مشرف شدم که مادر کو که خانواده البته خدا مر دختر داده بود مادر من گفت که بچه‌م شونه ما خود دادم شنیم بچه دختر مادر مزیاد حرم رفت گریه کردی اولادها گریه کرد دخترو موی به قولی ایرانیان کست موی داداشم داشته باشی نه داداشم دیگه پیرار داشته باشی اونجا اینا گریه کردن ناله کردن پروردگار عالم بعد از 8 سال 9 سال عمر ورم توینز دادیم دوغلو کی میکشه علی حیدر ولی مهدی داد رجوع کنین نزانی من که از خاندان حاجت خو میخواین اولاد ندارین رجوع کنین این میگم مرا اولاد نمیداد خدا اولاد نداد چیکار کنم بعد از 18 سال یا 12 سال مرا خداوند متعال که دکترا کوئی که خانم خبر دی اولاد داد نر سمات باین بیشی یونس بیشی کست دمزی دوران مگه که نر سمات گفت که خدا تو اولاد یک بچه داده ما جیغ زدم که خدای امر بچه دادی تو و من نام شیر علی اکبر میلو مادر می قدر خوشحال شد آجایگو زیاد خوشحال میشه که بچه زیاد بچه باشه دیگه خوشحال شد مگه بابیشی بابی مرد گاو کس فون کرد که مبارک شونه که خدا تو را یک نوسه بچه داده مگه امیر مو خوشحالی میکنه که نرس دوباره آمد و بسیار افسوس اولاد تو مرد بسیار غمگین شدم شکسته شد مادر ما کس بیهوش شد غش کرد دو شمات هی درو سوچ منم درو که ایل اکبر را که مردد ریزه معصوم را که مردد من نیتم کرده بودم چقدر زود از من گرفت لیکن فورا زیر من رفت طرف کربلا چیه بود طرف کربلا رفت گفت ما خواستم اینجی مادر من هست ایکیشم از آپریشن تیتر بور نکرده بود ایکی بچه را نونو خو بیوش خدایا ور چی بگم آیا برم گاو اولاد خود دفن کنم یا نه اولاد خود دفن کنم چیکار کنم مادر چی گفت تو گیری خانم خو بیشی خانم که دو شمات بزور اطلاع بدی ما مو برم بچه تو دفن مکدی گاو والا خب گفت تو رفت بچه را دفن کد ما امی که خانم ما زن ما کسی دو شمات طرف شد گفت خوشحال بود که بچه کجایه حیرانم که چطور بگم که بابا
علی اکبر رفت مرد. تا که امیر گفتم که علی اکبر مرد، دوباره ما زن ما کسی غش کرد و بیهوش شد. ای علی اکبر ما، ای علی اکبر ما اونجا توجه کردم که درست است که ما نام بچه طفل معصوم خور که است علی اکبر اشتم، لیکن علی اصغر حسین که است در سرزمین کربلا چیکار کرده؟ رفت گاو رفت گیری قبر بچه خود، مادرش خود خواندخت، گفت هی علی اکبرم، هی علی اکبرم. ما گفتم الله اکبر، وای در بر دل ام رباب. عزیزان من، خواهرا، مادرا، برادرا، باید شما متوسل شونیم به علی اصغر علیه السلام. اولاد نداری؟ بخی از آقا باب الهوایی است. مصعب بن جعفر باب الهوایی است. هر ائمه خارزم باب الهوایی، لیکن مخصوص عباس علمدار باب الهوایی است و علی اصغر باب الهوایی است. بخی نمیشه. بیگر از گیر از خاندان. باید زنی من در خدمت علی اصغر علیه السلام بودی در سرزمین کربلا. که از من یک سلام بدین اول هر شب ولی سرزمین کربلا را که امشب اونجا عاشور است. حتما امام زمان علیه السلام در سرزمین کربلا ہے. دلها را غمگین کنید. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. اگر میخواین که در سرزمین کربلا باشین، اگر میخواین در کنار ذریع امام حسین علیه السلام باشین، خب بلند بخوانید السلام علی الحسین و علی و علی اولاد الحسین و علی اصحاب. الله یا خدا حاجت ها مد نظر، مشکلات مد نظر، صبر و حوصله از او مادری که در کابل علی اصغر از خود بازدیست داد مد نظر عزیزان. چی گذشته باشه بر دل از او مادر. ای خدا شب تاسوعای حسینی، شب مصیبت اهل بیت، الله گناهکاریم، خطاکاریم، معصیتکاریم. مولا امشب وسیله ازمو باب الهوایج علی اصغر، برادر عزیز دل خوشی کستکو، مادر عزیز، خواهر عزیز دل خوشی کستکو. امام حسین وقت در مقتل در سرزمین کربلا قرار میگیره عزیزان. صدا مزن هل من ناصر ینصرنا، مسلم ابن اوسجا کجایی، حبیب ابن مظاهر کجایی، علی اکبر قاسمم کجایی. ای خدا
از خیمه ها ناله بلند میشه با حسین والیا با فاطمه امام حسین مایا به طرف خیمه ها خیام خواهرم حسینم چی خبره وقتی گفتی علم ناصر یسرنا علی اصغر به طبیبنا آقا جان برادر خدا دلا پارشنا این فوجی اشقیات چیکار کردن بیرو خواهر علی اصغر ما بده چیکار کنی آقا برم به سرزمین بر طرف مقصد شاید یک آبی علی اصغر را نزل شنه خدا کاش عزیزان کاش علی اصغر را نبرد به طرف مقصد میر عزیزان علی اصغر را خواهر عزیز مادر عزیز مادر شهید ای خدا در سرزمین کربلا علی اصغر را بلند بنای فوجی اشقیا اگر شما دشمنی شما کد از مایه چشما چیکار کده شیری مادر چه خوش شده ای خدا ما بین فوج اشقیا ای خدا هلچل مچاو مجای عمر ساد مگه هر ملا فوج سپاهی طفل معصوم حسین را سیراب سپاهی حسین را سیراب وإلا حسين فتمنا در مقتل نوشته عزیزان اگر در مقتل نوشته نبود خدا شاهد انسان جرأت نمیتونه الله اکبر یا حسین یا امام زمان معذرت میخواهم سادات عزیز معذرت بس عزیزان بالا کده بودمون دستهای خواهم با تیرشت شده که اسفحان میزد به طرف علی اصغر پرتاب منه ذهب من الوزن الى الوزن ذهب من الأذن إلى الأذن علی اصغر زیبا شد باز یا مقصر علی اصغر به زمین افتاد امام حسین گریه نالم ای خدا منادی ندا میده از آسمان ندا یا حسینم ناراحت مباش غمگیر مباش جای علی اصغر کنا در بهشت بس عزیزان یک مصیبت عظیم قیامت منظر خدا هیچ مادر نصیب نکنه علی امام حسین جنازه علی اصغر را الان گرفته خونچی روی آسمان میرزه مایه به طرف خیمه ها بسیار سخت مرحله ای عزیزم ای جوان ای مادری که طفل معصوم داره طرف خیمه مایه باز دوباره برو به طرف مقصد خدایا ام رباب را چی دور بدو بگم علی اصغر سراب کن سبا
بگذار. آخر عزیزان علی امام حسین رویش نموشنه پشت خیمه بار شمشیر یک قبر میکنه کندن شروع منه خدا. بس عزیزان همی که میخوایا علی اصغر را جنازه شرا ما بین قبر پشت خیمه بگذار. صدای ام رباب بلند صدای ام رباب بلند آقای من مولای من بگذار که آخر دیدار کنم. ای علی اصغرم ای شجمام رفتی خدا آباد تو لا ایران چطور زمزم کنم علی اصغرم لالایی علی اصغرم علی اصغرم. امی ام رباب بود عزیزان هیچ وقت به سایه نشی سایه نموره باد شادت امام حسین. وقتی عمر سعد و ارملا و مختار به جهنم واصل کرد امام سجاد فرمود مادرم بیا به سایه که قاتل علی اصغر به جهنم واصل شده. چقدر ما خبر ندارم عزیزان شب تاسوعا کمی اگر دیر شد مرا ببخشی شام غریبان کی مجن عزیزان و شامی مرد وقتی رقیه را آب میده داتش دامن جر خاموش مونه سکی رقیه به طرف مقتل دوان دوان آب را کجا مبری سکینه یا رقیه آخر میبرم برای برادر شش ماه از غرم تجنم شهید شد. اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء بلند بکن. اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء بلند بکن انسان. اما یجیب المضطر اذا دعا اما یجیب المضطر اذا دعا اما یجیب المضطر اذا دعا. 5 مرتبه یا ارحم یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا یا خدایا تو را قسم میدم به علی اصغر
اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم العزيز الجل الأكرم بحق باب الهوائج علي أصغر عليه السلام ده مرتبة سميم قلبي يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله या अल्लाह या अल्लाह परवरदिगार इन खलील इबादत रा इन खलील किरिया रा इन खलील आज़ादारी रज़माज़ अज़ीज़ान कबूल भी फरमा हाजात जुमला मोमिनीन व मोमिनात हाजात मुल्तमसीन दुआ हाजात हाजात बानी मजलिस ख़ारा मादरा की शिरकत कदन हाजात शान रब रावरदई खैर भी फरमा मुश्किलात जुमला मोमिनीन व मोमिनात मुश्किलात शियान अफगानिस्तान रा हल भी फरमा सब्र व हौसला मादरा नसीब भी फरमा खुदाया शुहदाए शान रा बेशुहदाए करबला माशूम भी फरमा परवरदिगारा बयान के बाबुल हवाइज अली असगर अलैहिस्सलाम बिस्यारी अजीज़ान औलाद नदरन अस्सलाम मुंतज़िरन दिल शिकस्ते नुक़्ल ख़ानिश औलाद बायद बशाई खुदा तुरा कसम इदम बेअज़ीबाबुल हवाइज बेउम्म रुबाम औलाद नरीना सालिहा इनायत भी फरमा परवरदिगारा मुश्किलात जवानहा मुश्किलात इस दीवान जवानहा हल भी फरमा परवरदिगारा दर सरासर जहान आज़ादारान अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम मुहाफ़िज़त भी फरमा मुल्क अज़ीज़ पाकिस्तान मुहाफ़िज़त भी फरमा दुश्मनान शानरानी सुनाबूद भी फरमा परवरदिगारा इत्तिहाद व इत्तिफ़ाक़ बैन कौम ज़ियाद भी फरमा परवरदिगारा गुनाहान माँ गुनाहान वालिदैन गुनाहान ज़बील हुकूक बरादरान खाहरान अजीज़ान की पिछले साल बुधंदई मजलिस शिरकत मुकदन ज़हमत मिक्शिदन इमसाल नीस्तन दस्ताइश गोता है खुदाया उन्हार गरीक़ रहमत को करार भी दे परवरदिगारा तुरा बेहक़ आबिद बीमार करबला मरीज़ा ज़ियाद हस्ता बिस्यारी ज़बरादा कैंसर हस्ता डॉक्टर जवाब दे बिस्यारी अजीज़ान चंदिन साल मरीज़ हस्ता मादर मरीज़ हस्ता खुदाया बेहक़ आबिद बीमार करबला शफा इनायत भी फरमा मुसाफिरीन इस्लाम मुसाफिरत शान रबी ख़तर भी फरमा परवरदिगारा बेहक़ मोहम्मद वाल मोहम्मद शब तासुआ तुरा कसम इदम बिज़ुहूर आग़ाए मुहम्मरा बामदगी मुताजिल भी फरमा बिज़ुहूर आग़ाए मुहम्मरा बामद अन आगार आज़म राज़ी शाद भी फरमा बराए तमाम अमवात गुज़श्तगान शुहदा रहीम अल्लाह यक़रउल फ़ातिहा मअल इख़लास वस्सलावात السلطان علي بن موسى الرضا الراضي بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك الرحمن، السلام عليك يا إمام الإسلام الجان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد وآل بيت محمد صلى الله عليه وسلم.